سلام به همه دوستان عزیز و گرامی. امیدوارم هر کجا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. عزیزان، امروز یک ویدیوی زیبا و جذاب براتون تهیه کردیم از برج میلاد تهران که امیدوارم ازش خوشتون بیاد. بریم به اتفاق این ویدیوی زیبا رو با هم ببینیم. برج میلاد تهران بلندترین سازه شهر تهرانه. سومین برج بلند خاورمیانه است و ششمین برج مرتفع مخابراتی جهانه. برج میلاد در سال 1376 ساخته شده. این مجموعه در مساحتی در حدود 75 هکتار روی تپه‌ای در منطقه کوی نصر تهران قرار داره و در منطقه 2 شهرداری تهرانه. خب عزیزان، بریم به اتفاق ویدیوی برج میلاد رو تا آخر ببینیم این برجی که میگن ششمین برج بلند دنیا هستش داخلش چی داره، طبقاتش و چه امکاناتی داره. کسی که میخواد بیاد برای بازدید این برج با چه چیزهایی مواجهه و چیا رو میتونه ببینه. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا میکنید. عزیزان، از ما حمایت بکنید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. لطفا نظرات خودتون و پیشنهادات خودتون رو برای ما ارسال بکنید. نظرات شما برای ما انرژی مضاعف میده تا بتونیم ویدیوهای زیباتر و جذابتری رو براتون تهیه بکنیم.